چرا 3 تا 5 صبح خطرناکترین ساعت اینترنت دنیاست؟ بین ساعت 3 تا 5 صبح وقتی همه خوابا اینترنت بیداره، اتفاقایی تو این 2 ساعت میفته که هیچ وقت جلوی چشم ما دیده نمیشن، ولی تمام دیتای دنیا بخش زیادی ازش تو همین بازه حرکت. سلام، من حسینم و اینجا دیلی گیک چالش. تو قسمت قبل گفتیم چرا بعضی دستگاه نصف شب بیدار میشن. گوشی که روشن میشه، لپتاپ که نور میده، یخچال که تق تق میکنه، ولی اون فقط شروع ماجرا بود. امروز قراره بریم سراغ چیزی که پشت اینترنت جهان اتفاق میفته و چرا دقیقاً این 2 ساعت یعنی 3 تا 5 صبح از نظر دیجیتالی یکی از حساس‌ترین و خطرناکترین بازه‌های شبانه روزه. اگه این سبک ویدیوها رو دنبال می‌کنی همکنون لایک کن تا ادامه‌شو از دست ندی. بریم سراغ اصل مطلب. چرا همه چیز ساعت 3 تا 5 صبح شروع میشه؟ این یه اتفاق تصادفی نیست. تقریبا همه چیز اینترنت یه چرخه داره و کاپا، انگام سازی‌ها، یعنی سینک کردن‌ها به روز رسانی‌ها، چه که سلامت سرورها، اسکنای امنیتی، رفرش دیتابیس‌ها. ولی چرا 3 تا 5 صبح؟ کمترین ترافیک جهانی وقتی میلیون‌ها نفر تو قاره‌های مختلف خوابن، مصرف اینترنت به کمترین میزان خودش میرسه. کمترین فشار روی سرورها، کمترین درخواست، کمترین احتمال تداخل. برای همین شرکت‌ها بهترین زمان برای انجام کارهای سنگین رو همین ساعت‌ها انتخاب می‌کنن. زمان طلایی بکاپ دیتا سنترها حجم عظیمی از اطلاعات رو هر روز یا هر چند ساعت ذخیره میکنن. این کار سنگینه و نمیخوام وقتی کاربر داره از سرویس استفاده میکنه سرعتش بیاد پایین. پس بهترین زمان همین بازه کم مصرفه. شبکه تو این ساعت پایدارتره به خاطر مصرف کمتر، نوسان پینگ کمتر، پکت لاست کمتر، کانال‌ها خلوت‌تر. پس کارهایی مثل سرور سینک، میرور کردن داده ها یا انتقال فایل‌های حجیم تو همین 2 ساعت انجام. حملات سایبری تو این ساعت‌ها بیشتر از کل روز. لطفاً شوکه نشو. بسیاری از حملات اینترنت جهان تو همین ساعت‌ها شروع یا هماهنگ میشن. بروت فورس اسکیجولینگ یا حملات بروت فورس که تو قسمت قبل به طور کامل توضیح دادم. اگه ندیدی همین الان برو ببینش. به طور گسترده معمولا دقیقاً همین ساعت‌ها فعال میشن، نه به خاطر جن و پری، به خاطر اینکه سیستم‌ها خلوت‌تر، محافظت‌های آنی کنتر عمل می‌کنن. مولتی لود پایین‌تر یعنی فرصت طلایی. اسکن درای باز یعنی پورت اسکنینگ. بسیاری از هکرها تو همین ساعت شبکه‌ها رو اسکن می‌کنن تا ببینن کدوم دستگاه دیرتر آپدیت شدن، دیر سینک شدن، پچ‌های امنیتی رو فعال نکردن یا سیستم تو خوابه. این یه واقعیت جهان اینترنت. هکرها دقیقاً خلاف ریتم خواب مردم حرکت میکنن، یعنی دقیقاً مشابه چیزی که توی فیلم‌ها می‌بینی. حملات هماهنگ شده باتنت‌های بزرگ جهانی معمولاً کارشون رو تو همین ساعت‌ها تنظیم میکنن. ارسال گزارش فعالیت، دریافت دستور جدید، اتصال دوباره به سرور کنترل، حمله به هدف‌های جدید. چون این ساعت کمتر رصد انسانی روش وجود داره، یعنی شما خوابی. رفتارهای عجیب دیتا سنترها، انتقال انبوه داده. تو ظاهر اینترنت همیشه یکسانه، ولی تو واقعیت شبکه‌های جهانی ضربان شبانه داره. چیزایی که تو این بازه اتفاق میفته: انتقال فایل‌های حجیم دیتا سنترها مثل کلودفلر، گوگل، آمازون، متا، مایکروسافت آزور، همشون دیتا رو جابجا میکنن. گاهی تا چند پتابایت فقط تو همین 2 ساعت انتقال پیدا میکنه. بازسازی ریدشون رو انجام میدن، سلامت SSD رو چک میکنن. دیسکا تو دیتا سنترها دائما در حال بررسی سلامت هستن، ولی کارهای سنگینی مثل ریبیلد معمولا تو همین ساعت‌ها انجام میشن که شما کندی حس نکن. کار دیگه‌ای که تو این بازه اتفاق میفته پشتیبانگیری از دیتابیس بانک‌ها، صرافی‌ها، فروشگاه‌ها، شبکه‌های اجتماعی. اگه زور بکاپ بگیرن سیستم‌ها کند میشن. شب بهترین زمانه که شما متوجهش نشی. ISP‌های ایران تو این بازه زمانی رفرش میکنن، ریاتنتینگ میکنن. بسیاری از کاربرای ایران این مورد رو تجربه کردن. ساعت 3 تا 5 صبح مودم ریستارت میشه. مودم یه لحظه چراغاش شروع میکنه به چشمک زدن، اتصالت هم قطع و وصل میشه. این اتفاق معمولا به خاطر چند تا چیزه: رفرش سشن. بعضی ISP‌ها سشن کاربر رو هر 24 ساعت ریست میکنن. حدس بزن که وقتی کمترین حجم مصرفه. DHCP ری اساینمنت که مودم‌ها در واقع به شما دوباره IP میدن. این همون اتفاقی که تو قسمت قبل گفتیم میتونه گوشی رو بیدار کنه. اعمال تنظیمات جدید روی روتر مرکزی. گاهی اوقات ISP‌ها تنظیمات QoS، روتینگ، نت رفرشینگ و کش ریبیلدینگ رو تو همین ساعت‌ها انجام میدن. بهینه‌سازی پهنای بان هم تو این بازه زمانی اتفاق میفته. شب هنگام ISP سرورها رو مرتب میکنه تا صبح آماده ترافیک بالای ایران باشه. سینک گوشی و لپتاپ و کامپیوتر تو همین بازه اتفاق میافتن. سینک آیفون تو طول شب چند بار GPS پالس میده، وای فای تو اسکن میکنه. آیکلود سینک سبک انجام میده. هلث دیتا، لوکیشن، کیچین سینک، سیستم اینتگریتی چک که میشه چک امنیتی هسته سیستم. همشون لاو پاور هستن. مک هم توی بازه زمانی شب
یه سری کارا رو انجام میده که ما بهش میگیم مک او اس بک‌گراند تسک. مک وقتی بسته است اسپاتلایت ایندکسینگ انجام میده. همون لحظه‌ای که مک میاد فایل‌ها رو مرتب میکنه، قابل جستجو میکنه، یه جور دسته‌بندی نامرئی که باعث میشه وقتی سرچ میکنی سریع پیدا بشه. این کار معمولا تو سکوت و وقتی سیستم در حال استراحت انجام میشه. APFS والیوم چک، مک چک میکنه هارد یا SSD مشکلی نداشته باشه، یه جور تست سلامت سبک که دنبال خطا یا خرابی احتمالی میگرده. مثل اینکه سیستم شب قبل خواب بگه همه جیوگه لاگینگ فایل اسکیجولر، یعنی سیستم فایلای گزارش رو مرتب میکنه، هر برنامه یه مقدار از اطلاعات خودش رو ثبت میکنه و مک اینا رو تر و تمیز و مرتب میکنه تا فردا سیستم سبکتر کار کنه. نتورک سینک که اپل انجام میده، سیستم رو با سرورهای اپل هماهنگ میکنه، کلود، فایند مای، تنظیمات، کیچن و یه سینک کوچیک در حد چند میلی ثانیه. تایم ماشین اسنپ شات، یه سیستم تو مک هستش که بر اساس برنامه‌ای که کاربر بهش میده از سیستم به صورت دوره‌ای به طور کامل اسنپ شات یا همون بکاپ با تمام ریز و جزئیات میگیره. حتی اگه هارد اکسترنال وصل نباشه، مک نسخه لحظه‌ای از سیستم میسازه که فردا اگه خرابکاری شد بتونه برگردونه. نسخه کوچیک داخلی، نه بکاپ کامل. واسه چه مهربون برام بسته آورده بود رفتم اون. لپتاپ‌های ویندوزی هم یه مینتیننس تاسک دارن، یه سرویس خلاصه شده که چند تا کار روتین رو انجام میده. تمیزکاری، بررسی فایل‌ها، تست سبک، بهینه‌سازی، کلش همون مینتیننس معروفه. دیفندر اسکنر، ویندوز وقتی سیستم بیکاره یه اسکن کوچیک امنیتی انجام میده، نه کامل نه سنگین، در حد اینکه مطمئن شه بعد افزار جدیدی وارد نشده. بک‌گراند اپتیمایزیشن یه سری فایل‌ها و برنامه‌ها رو مرتب میکنه که سریعتر باز بشن، ایندکس میسازه، کش‌ها رو مدیریت میکنه، فضای هارد رو بهینه‌سازی میکنه. دیسکلینا، فایل‌های موقت، لاگ‌های اضافی، کش‌های قدیمی. ویندوز بعضی شبا خودش اینا رو حذف میکنه تا سیستم سبک بمونه. آماده سازی آپدیت‌های ویندوز همیشه یک باره که نصب نمیشن، یه بخششون دانلود و آماده سازی میشه. وقتی سیستم بیکاره، ویندوز بخشی از فایل‌های آپدیت و استخراج آماده میکنه. همه اینا یه پالس کوتاه بیدارباش لازم داره، همون نوری که نصف شب روی میزت میتابه. چرا اینا باعث بیدار شدن کوتاه مدت میشه؟ چون هر بار سیستم بخواد یکی از این کارا رو انجام بده، حتی به صورت بسیار کوچیک، باید چند میلی ثانیه پردازنده یا چیپ شبکه رو بیدار کنه. گاهی همین پالس کوتاه باعث میشه چراغ لپتاپ روشن بشه، فن یه لحظه تکون بخوره، صفحه برای کمتر از یه ثانیه نور بتابونه. ولی اینا طبیعی و معمولیه. چرا این ساعت‌ها خطرناک محسوب میشه؟ به خاطر اینکه کمترین نظارت انسانی روش هستش، کمترین تعداد آدم آنلاین یعنی کمترین بررسی دستی. سیستما تو حالت اسلیپن. حالت اسلیپ یعنی امنیت 100% فعال نیست. دیتای سنگین تو جابجاییه. هرچی دیتا سنگین‌تر باشه ارزش حملات میره بالاتر. دستگاه‌ها تو حالت لو پاور آسیب‌پذیرترن، نه اینکه خطرناک باشن ولی حساس‌ترن، کم قدرت‌ترن، کمتر محافظت میشن. بیشتر در برابر تلاش‌های دوباره مهاجمین بازن. اینترنت ایران هم دقیقاً همین بازه نفس میکشه. ISP ها کارهای داخلیشون رو همین ساعتن. اگه دوست داری قسمت سوم این مجموعه رو بسازم و بریم سراغ این که موقع خواب چه اطلاعاتی ممکنه توی دستگاه رد و بدل بشه، حتما تو کامنت ها بهم بگو. و یادت نره دنیای دیجیتال نیمه شبا خیلی شلوغ‌تر از چیزیه که به نظر میرسه. مرسی که تا پایان ویدیو همراه هم بودی. خوب باشی.